قسم میخورم اگه جای تو بودم راهو برای جانان باز میکردم. تو باید به خوشبختی جانان فکر کنی. من امروز اومدم اینجا تا به عنوان دوست باهات حرف بزنم. من واقعا جانانو دوست دارم. قول میدم که هر چی دارم و به پاش بریزم. خوشبختی رو بهش میدم که حتی تو نمیتونی تصورشو بکنی اسکندر. برای همین میخوام که بری و با جانان صحبت کنی. بهش توضیح بده که من براش آدم مناسبیم. معلومه که دوستش دارم و میخوام باهاش ازدواج کنم. وقتی با هم ازدواج کنیم همه چی درست میشه. اون لیاقتتو نداره. فریده، هیچ وقت در مورد جانان اینو نگو. خوشم نمیاد کسی پشت سر جانان من اینطوری حرف بزنه. رحیم، الان حالت خوب نیست، از اینجا برو. رحیم لطفاً این کارو نکن. چرا نمیتونی ببینی من عاشقتم؟ لطفاً این کارو نکن رحیم. از اینجا برو. این کارو نکن. این کارو نکن. چرا نمیتونی ببینی که من عاشقتم؟ رحیم داره درست میگه، نباید بگه.